این صحنه رو تصور کنید. یه شهر فلزی و غول‌پیکر که سکوت مطلق توش حاکمه. انگار که بمب اتم خورده. اینجایی که دارین میبینین پالایشگاه عظیم ال پالیتو هستش. اونم توی ونزوئلاست. جایی که یه روزی 955,000 بشکه نفت توش پمپاژ میشد. ولی الان شبیه شهر ارواح شده. لوله‌های چند کیلومتری زنگ زده، برج‌های تخدیر خاموش و میلیاردها دلار سرمایه که داره زیر آفتاب سوزان میپوسه و خاک میخوره. داستان از جایی شروع شد که آمریکا شریان حیاتی این کشور رو قطع کرد. تحریم‌ها اومدن و یهو همه چیز ایستاد. فکرشو بکنید، کشوری که روی بزرگترین دریای نفت جهان قرار داره، مردمش باید برای یه باک بنزین ساعت‌ها توی صف وایسن. میشه گفت که این فقط خرابی 4 تا پیچ و مهره نیست. این یعنی فلج شدن اقتصاد یه ملت و بیکار شدن هزاران کارگر که نونشون بریده شده. هیچ کمپانی خارجی جرئت نمی‌کرد نزدیک بشه، چون تعمیر این هیولاها تکنولوژی آمریکایی می‌خواست که دیگه هیچ کس بهش دسترسی نداشت. همه دنیا فکر می‌کردن کارش تمومه و این غول‌های فلزی برای همیشه مردن. اما درست وسط این ناامیدی مطلق یه اتفاق کاملا محرمانه افتاد. توی اون ور دنیا یه تلفن قرمز توی تهران زنگ خورد که قرار بود سرنوشت این آهنپاره ها رو برای همیشه تغییر بده. اون تلفن قرمز که گفتم، اون طرف خطش دولت ونزوئلا بود. اونم ناامید و مستعصل. درخواستشون یه چیز بود: کمک کنید، پالایشگاه‌های ما رو زنده کنید. ببینید، این یه درخواست معمولی نبود. این یه قمار سیاسی بزرگ بود. یه ریسک وحشتناک برای هر دو کشور. اگه آمریکا فقط بو می‌برد، تحریم‌ها رو برای هر دو طرف فلج کننده تر می‌کرد. پس چرا ایران؟ چرا از این همه کشور اومدن سراغ ما؟ چون ایران تنها جایی توی دنیا بود که هم درد تحریم رو می‌فهمید و از همه مهمتر، راه جنگیدن باهاش رو خودش تنهایی یاد گرفته بود. میشه گفت که اونها به کشوری رو زدن که زبان تحریم رو بهتر از هر کسی بلد بود و از دانش فنی بومی خودش برای دور زدنش استفاده میکرد. میشه گفت که این یه قرارداد ساده نبود. این شروع یه اتحاد استراتژیک بود. اتحاد بین دو کشور علیه یه دشمن مشترک. تهران قبول کرد. اما این بله گفتن تازه اول یه مسیر دیوانه‌وار بود. چالش اصلی حالا جلوی پای مهندسای ایرانی بوده. اونها باید قفل تکنولوژی رو میشکستن که مهر ساخت آمریکا روش خورده و هیچ کس توی دنیا نقشش رو نداشت. اون قفل تکنولوژی آمریکایی که گفتم فقط یه قفل نبود، یه قلعه تسخیرناپذیر بود. شرکت‌های بزرگی مثل یوآپی و هانیول این پالایشگاه رو ساخته بودن و با رفتنشون همه چیز رو با خودشون برده بودن. از جمله نقشه، دفترچه، پشتیبانی، هیچ. انگار که به یه تیم جراح یه بیمار در حال مرگ رو بدن و بگن بدون هیچ ابزاری و دانشی زندش کنید. مأموریت مهندسای ایرانی اینجا شروع شد. اونم مهندسی معکوس. یعنی چی؟ یعنی باید تک تک قطعات فوق پیچیده آمریکایی رو از شیرهای کنترلور فشار گرفته تا پمپ‌های چند تنی باز می‌کردن. بعدش مثل یه پازل سه‌بعدی دیوانه‌وار هر قطعه رو تحلیل می‌کردن تا بفهمن که چطور کار می‌کنه و از چه آلیاژهایی ساخته شده. و مرحله آخر که سخت‌ترین قسمت بود، باید اون قطعه رو از صفر توی کارخونه‌های داخل ایران دوباره می‌ساختن. اینجا دیگه بحث نفت و قرارداد نیست. اینجا جنگ مغزها بود. مغز ایرانی در برابر تکنولوژی انحصاری و قفل شده آمریکایی. اون عدد نجومی که ونزوئلا باورش نمی‌شد 1,700,000 قطعه بود. ولی نه اونجوری که شما فکر می‌کنید. یه لحظه صبر کنید. فکر نکنید منظورمون پیچ و مهره است. اصلاً ما داریم از پمپ‌های غول‌پیکری حرف میزنیم که هر کدوم اندازه یه ماشینه. از کمپرسورهای فوق حساسی که کوچکترین خطایی توی ساختشون کل پالایشگاه رو منفجر میکنه. یا برای مثال از پره‌های توربینی که باید با دقت میکرونی ساخته میشدن. و یا حتی شیرهای کنترلوری که نبض این غول‌های فولادی دستشون بود. این یه پازل صنعتی دیوانه‌وار بود که هر تیکه‌اش توی یه گوشه ایران ساخته میشد. اونم برای ساختنش صدها کارگاه و کارخونه تو سراسر ایران 3 شیفته و شبانه روزی بسیج شدن. میشه گفت که هزاران کارگر، مهندس و تکنسین ایرانی پای دستگاه‌ها و کوره‌ها ایستادن. برای مثال این بزرگترین تولید زنجیره‌ای تاریخ صنعت ایران برای یک پروژه اونور دنیا بود.
میشه گفت که یه ارتش صنعتی به خط شده بودن تا این مأموریت غیر ممکن رو ممکن کنن. اما این حماسه صنعتی یه سوخت گران قیمت لازم داشت. اونم پول. خب میرسیم به بحث شیرین پول. این عملیات غول‌پیکر از مهندسی معکوس تا ساخت اون همه قطعه چقدر آب خورد؟ فاز اول پروژه با یه قرارداد سنگین کلید خورد. 110 میلیون یورو. اما یه لحظه صبر کنید. این پول یه کمک بلاعوض یا یه خرج احساسی نبود. اصلاً و ابداً. این یه شرط بندی بزرگ و حساب شده از طرف ایران بود. ایران با این قرارداد در واقع داشت یه ویترین جهانی برای توانایی‌هاش می‌ساخت. داشت به تمام کشورهای تحریم شده دنیا یه پیام خیلی واضح میداد. قفل تکنولوژی آمریکایی شکستنیه و کلیدش هم فقط دست ماست. پس این 110 میلیون یورو هزینه نبود. یه سرمایه‌گذاری استراتژیک برای باز کردن درهای جدید بود. یه تجارت هوشمندانه برای اثبات یه قدرت جدید تو سطح بین‌المللی. میشه گفت که پول جور شد. قرارداد هم بسته شد. اما حالا یه کابوس جدید شروع شده. چطور باید این کوه تجهیزات رو از زیر چشم بزرگترین قدرت نظامی دنیا رد می‌کردی و میرسوندی اون سر دنیا؟ خب حالا ایران یک کوه عظیم از تجهیزات فوق حساس ساخته بود. ولی این کوه باید جابجا میشد. ولی مقصد اون سر دنیا بود. اونم توی حیات خلوت آمریکا. چالش این بود: چطور میشه هزاران تن تجهیزات و صدها نیروی متخصص رو از زیر چشم ماهواره‌های جاسوسی و ناوهای جنگی آمریکایی رد کرد؟ میشه گفت که این یه بازی موش و گربه بین‌المللی بود. فقط یه حرکت اشتباه کل پروژه رو نابود میکرد. اینجا بود که پل هوایی و دریایی تهران و کاراکاس شکل گرفت. و اگه نمیدونی کاراکاس کجاست، کاراکاس پایتخت ونزوئلا هستش. در ادامه کشتی‌های باری غول‌پیکر که یهو از روی رادارها محو می‌شدن و از مسیرهای غیرمنتظره سر در می‌آوردن. هواپیماهایی که شبانه پرواز می‌کردند و محموله‌های حساس رو مستقیم به کاراکاس می‌رسوندن. این فقط یه حمل و نقل نبود. این یه نمایش قدرت برای دور زدن پیچیده‌ترین سیستم‌های ردیابی دنیا بود. هر کانتینر، هر پرواز، میشه گفت که یه ریسک بزرگ بوده. اما بالاخره بعد از هفته‌ها دلهره و عملیات‌های نفسگیر، اولین محموله‌ها و اولین مهندسای ایرانی بی سر و صدا پاشون رو روی خاک ونزوئلا گذاشتن. حالا دیگه ابزار آماده بود. مغزها هم حاضر بودن. وقتش بود که اونا به قلب اون شهر اروا بزنن و اولین مشعل رو روشن کنن. بعد از ماها کار شبانه روزی، لحظه موعود بالاخره رسید. تصور کنید اتاق کنترل پالایشگاه، مهندسای ایرانی و ونزوئلایی شونه به شونه چشم دوختن به مانیتورها. همه نفس‌ها حبس شده. و بعد اون کلید نهایی فشار داده میشه. اول یه صدای غرش عمیق و بعد شعله. مشعل اصلی پالایشگاه برای اولین بار بعد از سالها با یه رنگ نارنجی خیره کننده آسمون شب رو روشن میکنه. اون شهر اروا دوباره زنده شد. نبض زندگی به رگ‌های ال پالیتو برگشت. تولید از صفر به روزی 100,000 بشکه رسید. 100,000 بشکه یعنی چی؟ یعنی صف‌های طولانی بنزین کم کم جمع میشه. یعنی برق نیروگاه تامین میشه و خاموشی‌ها کمتر میشه. یعنی چرخ اقتصاد فلج شده کشور دوباره آروم آروم شروع به چرخیدن میکنه. این یعنی بازگشت امید به زندگی یه ملت. این دقیقاً همون جاییه که میگیم سود برای مردم. میشه گفت که این نتیجه مستقیم کار اون مهندسای ایرانی بود. اما این موفقیت فقط یه پیروزی نبود. این یه جرقه بود که آتش و یه قرارداد بسیار بزرگتر رو برای ایران و ایرانی روشن کرد. اون شعله نارنجی ال پالیتو فقط یه مشعل نبود. یه امضا پای کارنامه درخشانی بود. موفقیت فاز اول اونقدر سریع و چشمگیر بود که دولت ونزوئلا رو شوکه کرد. اونها بلافاصله یه قرارداد تکمیلی و بسیار بزرگتر رو روی میز گذاشتن. اونم 460 میلیون یورو. میشه گفت که این قرارداد برای بازسازی کامل بقیه پالایشگاه‌های فلج شده کشور بوده. اینجا دیگه ایران نقش یه امدادگر رو نداشت. رسما به پیمانکار استراتژیک و شریک اصلی صنعت نفت ونزوئلا تبدیل شده بود. این عدد غول‌پیکر یعنی چی؟ یعنی تزریق صدها میلیون یورو پول تازه به اقتصاد و شرکت‌های دانش بنیان ایرانی. یعنی تضمین کار برای هزاران متخصص برای سالهای آینده. یعنی ایران حالا رسما
داشت دانش فنی شکست تحریم رو به دنیا صادر می‌کرد و ازش پول در می‌آورد. این قرارداد سنگین یه پیروزی بی سر و صدا نبود. خبرش مثل بمب تو راهروهای کاخ سفید پیچید و باعث یه شوک بزرگ توی آمریکا شد. اون قرارداد 460 میلیون یورویی مثل بمب توی راهروهای کاخ سفید نپیچید، بلکه منفجر شد. خبرگزاری‌های بزرگی مثل رویترز و بلومبرگ با تیترهای درشت و با ناباوری‌ها گزارش می‌دادن. حالا موضوع چی بود؟ موفقیت خیره کننده ایران، اونم درست توی حیات خلوت استراتژیک آمریکا. تمام سیاست فشار حداکثری که سالها براش میلیاردها دلار آمریکا پول خرج کرده بود، جلوی چشمش داشت از بین میرفت. این یه قرارداد ساده نبود. این نشون دادن قدرت ایران توی بازی شطرنج جهانی بود. اندیشکده‌های آمریکایی پشت درهای بسته جلسه گذاشته بودن و داشتن تحلیل می‌کردن که ایران چطور تونست این کار غیر ممکن رو بکنه. دنیا با این پروژه یه چیزی رو فهمید. ایران دیگه فقط یک کشور تحریم شده نیست که برای بقا می‌جنگه، بلکه تبدیل شده به یک کشور صاحب یک دانش فنی فوق استراتژیک و این دانش جدید قرار بود تبدیل بشه به گران قیمت‌ترین و خاص‌ترین کالای صادراتی نوین ایران. اون روزا که ایران فقط نفت و پسته صادر می‌کرد، برای همیشه تموم شده. امروز ایران یک کالای جدید، استراتژیک و خیلی گرانتر صادر می‌کنه. اونم دانش فنی استقلال صنعتی و شکستن تحریم. پروژه ونزوئلا فقط بازسازی چند تا پالایشگاه نبود. اون یه نقشه راه بود که ایران برای دنیا نوشت. یه الگوی دقیق برای هر کشوری که زیر فشار تحریم له شده. این یعنی ایران دیگه فقط گلیم خودش از آب بیرون نمیکشه، بلکه داره تبدیل میشه به یک قطب جهانی برای ارائه راه حل‌های ضد تحریم. این قدرت نرم جدیده، قدرتی که از مغز مهندسای ایرانی میاد، نه از لوله تفنگ. و رفقا، این داستان حماسی که توی چند دقیقه شنیدید، کلمه به کلمش واقعیه. ما تمام منابع، اسناد رسمی و گزارش‌های خبرگزاری‌های خارجی رو توی توضیحات همین ویدیو گذاشتیم تا خودتون ببینید که اینجا چیزی به اسم تخیل وجود نداره. حمایت شما به ما انرژی میده تا پرونده‌های بزرگتری از تاریخ این آب و خاک رو باز کنیم. پس اگه از این روایت لذت بردید، با سابسکرایب، لایک و روشن کردن اون زنگوله بزرگترین لطف رو به ما میکنید. حتما نظرتون رو توی کامنت ها برامون بنویسید. مشتاقانه میخونیم. از اینکه تا آخرین ویدیو با من همراه بودین ازتون ممنونم. تا یه ویدیو دیگه مراقب خودتون باشید و تا اون موقع بدرود.